سرخط خبرها. نقشه دعوت به ارتش 50% اجرا شده است. بازداشت یک کارمند دادستانی کل. ازبکستانی ها را برای 15 روز از ثبت نام حتمی در روسیه آزاد می کنند. بیننده های عزیز سلام، برنامه نوید بامدادی را برای امروز 21 اپریل تقدیمتان میکنم. وزارت مدافع تاجیکستان اعلان کرد که نقشه دعوت بهاری جوانان به ارتش را 50% اجرا کردند. فریدون محمدعلی زاده سخنگوی این وزارت به رادیوی آزادی گفت نقشه دعوت به ارتش را کمیسریت ولایت مختار کوهستانی بدخشان پورا اجرا کرد. با قبل مصاحب ما ولایت سوخت 40%، خطلان 50% و دوشنبه و ناحیه‌های تابع مرکز 60% نقشه دعوت را اجرا کردند. هر سال در تاجیکستان دو بار بهار و تیر ماه معرکه دعوت جوانان به ارتش صورت میگیرد. تقریبا در هر موسم دعوت شکایت ها از سرباز شکار یا ابله رسانه می شود. مقامات از افزودن صف اختیاریان خدمت حربی میگویند در 2 هفته گذشته نیز ساکنان از چند مورد سرباز شکار در تاجیکستان شکایت کردند. چند روزی پیش هم یک جوان را از نزد دانشکده صنعت تصویری زورند به نقلیات سوار کرده برده بودند. بعد از 2 سال تنفس پروازها از تاجیکستان به هندوستان و ایران برقرار می شود. اژانسی اویاسیای گراجدانی خبر داده است که به نزدیکی ایران ایر با انجام پروازهای مستقیم با خط سیر دوشنبه تهران دوشنبه هفته 2 مراتبه آغاز می کند. موافق امکان شرکت سامان ایر هم با این خط سیر پروازها به اجرا می رساند. بنا به معلومات شرکت سامان ایر برای پرواز با خط سیر دوشنبه دهلی با مسافران پیشنهاد کردن گواهنامه پوره گذشتن از واکسینگیری ضد کرونا ویروس با زبان انگلیسی کافی است. شخصانی که واکسین نگرفتند یا قسما واکسین نگرفتند باید معلومات نامه از کووید 19 را با زبان انگلیسی که نه دیرتر از 72 ساعت تا رسیدن به فرودگاه دهلی داده شده است پیشنهاد می نمایند. این اژانسی گفته است به خاطر آسان کردن روای شهروندان و پایین روی نرخ بلیط ها پروازهای دائمی با خط سیرهای دوشنبه الماتا دوشنبه، دوشنبه دهلی دوشنبه، دوشنبه استانبول دوشنبه و دوشنبه تاشکند اینچنین پروازها با شهرهای گوناگون روسیه زیاد کرده می شوند. یک کارمند دادستانی کلی تاجیکستان را دستگیر کردند. پالکوونیک زوکیر نظرزاده تا چند ماه پیش سردار ریاست کارها و آبادانی دادستانی کل بود. منابع میگویند او رسما به از خود کردن مبلغ‌های دولتی گمانبر است. در خدمات مطبوعاتی دادستانی کل روز 20 اپریل خبر را تصدیق یا رد نکردند. نمایندگان این نهاد گفتند با سوالها تنها به واسطه مکتوب رسمی پاسخ خواهند داد. منابع رادیوی آزادی گفتند زوکیر نظرزاده بعد آن بازداشت شد که گویا در یک محفل دادستانی کل یوسف رحمان را تحقیر کرده است. تصدیق این ادعا از منابع‌های رسمی امکان پذیر نیست. در حالی که مقامات شرح نمی‌دهند یکی از نزدیکان زوکیر نظرزاده با شرط ذکر نشدن نامش بازداشت او را قصاصگیری نامیده است. پرونده او را ریاست پرونده‌های مخصوصاً مهم دادستانی کل می‌سنجد. معلوم نیست در پیوند به تحقیر نماینده دولت نسبت او پرونده کشادند یا نه. شهروندان ازبکستان را در روسیه از ثبت نام حتمی برای 15 روز اولی ورود آزاد می کنند. پیشتر این مهلت 7 روز را در بر می گرفت. همین سبکی برای شهروندان روسیه نیز در ازبکستان داده می شود. به اطلاع رسانه‌های محلی ازبکستان پارلمان این کشور با دومای دولتی روسیه سازشنامه ساده‌سازی بود و باش شهروندان دو کشور را در حدودهای یکدیگر تصدیق کردند. سازشنامه مذکور حکومت‌های دو کشور 21 می سال 2021 در مسکو و 17 ایون همان سال در تاشکند امضا کرده بودند. سارا مینکара مشاور ویژه وزارت کارهای خارجی ایالات متحده آمریکا در امور حقوق معیوبان که با یک سفر 3 روزه در تاجیکستان حضور داشت با مقامات تاجیکستان مسائل مربوط به افراد دارای امکانیت‌های محدود را مطرح کرده است. حقوق معیوبان با کار و تحصیل فرا گرفتن این قشر جامعه از موضوعهای اصلی ملاقات هر دو طرف بوده است. سارا مینکara در یک صحبت اختصاصی از سفرش به تاجیکستان تا هدفهای کمک آمریکا به این قشر گفت.
این سفر شما کشورهای آسیای مرکزی را فرا گرفت. حالا که از قزاقستان به تاجیکستان آمدید، در اینجا با کدام نهاد و صحبت‌ها ملاقات داشتید و کدام موضوعها مطرح شد؟ طور شما گفتید ما در کشورهای آسیای مرکزی قزاقستان و قرقیزستان بودیم و حالا به تاجیکستان آمدیم. سفر ما اینجا 3.5 روز ادامه می‌کند. در دوام این روزها ما با نهادهای حکومتی از جمله وزارت تندرستی، وزارت مهنت و حفظ اجتماعی، اینچنین دیگر نهادهای شهروندی که در این ساحه کار و فعالیت می‌کنند واخوری و ملاقات‌ها داشتیم. دقیقاً کدام موضوعها مطرح شده است؟ Our focus is how do we really achieve full inclusion of persons with disability across all segments. تاجیکستان کنونسیای سازمان ملل متحد اید به حقوق شخصان معیوب را امضا کرده است. ما در این موضوع صحبت کردیم. همچنین با کار تامین کردن افراد معلول به تحصیل فرا گرفتن این قشر جامعه را مطرح کردیم. و هم درباره اینکه در تاجیکستان کنونسیای سازمان ملل متحد اید به حقوق شخصان معیوب تصویب می شود صحبت ها داشتیم. معیوبان در تاجیکستان شهروندان کامل حقوق دانسته می شوند، اما از حرکت و استفاده نقلیات گرفته تا کمک پولی دولت مشکل دارند. آیا شما در این مورد هم با مقامات تاجیک صحبت داشتید؟ We've definitely kind of had a wide range of conversations regarding, for example, inclusive employment. How do we make sure بله، that ما این موضوع را هم مطرح کردیم. طوری گفتم با تحصیل و کار فرا گرفتن معیوبان از موضوعهای کلیدی صحبتی ما با مقامات تاجیک بود. در این ملاقات ها به جانب تاجیکستان تاکید نمودیم که با شخصان معیوب هم مثل افراد سالم مناسبت کرده شود و هیچ گونه فرقیت میان آنها نگذارند، چون از همه چیزی بد برای افراد امکانیت های معیوبی داشته این تمغه گذاری به آنها است. یعنی بهترین برخورد به آنها نگاهی برابر است. بخش یک روزی تاریخ را همکارم خیرامان بقازاده تقدیم می کند که مهمترین تحولات تاریخی 21 اپریل را فرا می گیرد. 21 اپریل سال 1929 در دهه حایط ولایت غرب تاجیکستان شوروی سه معلمه جوانی که در مکتب‌های نوساخت شوروی سواد می‌آموزانیدند برای دستگیری حکومت شوروی به قتل رسانیده شدند. سندهای رسمی میگویند که کشتار معلمه‌ها اولنبی، سیرنبی و چلبیبی ختم کرده های کورس یک ساله محو بیسوادی از جانب دسته فوزایل مخصوم انجام شده است که از ناراضیان حکومت شوروی بود و برای مقاومت با حکومت کمونیستی از افغانستان به غرب گذشته بود. قتل معلمه های هایت را حکومت شوروی چون رمز وحشانیت طرفداران امارت یادآوری میشد. 21 اپریل سال 1936 در شهر کولوب تئاتر مسحکه و موسیقی تأسیس شد که بعداً با نام شاعر سعید علی ولیزاده گذاشته شد. این درگاه هنر و فرهنگ در برابر تشکیل کنسرت و هنرنمایی‌های گوناگون نمایشنامه‌های کسبی مثل اسپکتاکل دوخونده از روی اثر استاد صدرالدین عینی را به صحنه گذاشته است. 21 اپریل سال 2015 در 49 سالگی کارگردان معروف و یکی از پرمحصولترین فیلمسازان تاجیک بختیار خداینظرов درگذشت. ختم کرده دانشکده کینماتوگرافی شوروی در مسکو با فیلم برتن نامدار شد. با شیوه نو و غیر عنعنوی و تخیلی فیلم میساخت. فیلم قاش به قاشش سال 1993 در جشنواره ونیتسیا جایزه شیر نقره را برد. پدری مهتابی از معروفترین فیلم های ساخته خداینظرов است که چندین جایزه بین المللی گرفته است. قرب روبل روسی در برابر پول ملی سومانی از هفته گذشته به تغییر باقی مانده است. صبح امروز در بانک‌های تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسی از 140 تا 152 سومانی عوض می شود. قرب 100 دلار آمریکایی کمی پایین رفته برابر 1220 تا 1245 سومانی است. اما قرب رسمی مقرر کرده بانک ملی برای امروز 21 اپریل کمی فرق دارد. بیننده های عزیز، نوید بامدادی را تماشا کردید. نظر و پیشنهادهای خود را حتما به ما نویسید. تا صحبتی دیگر، خدا نگهدار.